سلام، من فاطمه ترابی هستم. سبزی فسنجان چه کنیم؟ امروز نهار شما تشریف ببرین همین وجه نهار خورش بخوریم. به چی مزه‌ای دانه، به چی لذتی دانه. بازار داریم دیگه. نه تو زبیل چینیم زبیل. خدا رو شکر. سلگرمی دی. سبزیکاری در روستاهای لنگرود خیلی مرسومه. وقتی در حال گذر از جاده‌های اطراف لنگرود باشید، زنانی رو می‌بینید که سبزی چیدن یا سر زمین در حال کار هستن. سبزی لنگرود در بازارهای محلی گیلان هم شهرت زیادی داره. فاطمه خانم یکی از مادر بزرگاییه که باغی کنار خونش داره و به کاشت و فروش سبزی مشغوله. اون سبزی‌های مختلف رو سه‌شنبه‌ها میچینه تا چهارشنبه روانه بازار لنگرود کنه. فراوانی سبزی باعث میشه وقتی مهمون داشته باشی نهار براشون سبزی فسنجان بپزی. اونم با سبزی‌های معطر خاص این منطقه. آره. اسمش چینم جفرین چینم وارنبو چینم. نکنی همه جور سبزی چینم اونم خود کنم کوکو چکنم. چی جا خالی. آره بوشردم بلند خوش کبی. شاید 1 کیلو سبزی ببینی. 1 کیلو سبزی 8 تومان 9 تومان 10 تومان. هیچ جایی نمیده. اینه کنن سبزی فسنجان. سبزی با گردو نه گوشت چخبازو گذار چیز کنن اون منده کنن اون کنن سبزی فسنجان. این وارنبو، چوچا، بالگسی، نانا، کسکوتو، جعفری. ایشون چینیم بعد دو سال انگیش نیست. ایشون چینیم سونیم دو کنیم اونو میاد. برای شروع کمی نمک به ترکیب سبزی‌های معطر میزنه و اونا رو با کارت خورد میکنه. افزودن نمک باعث میشه سابیدن سبزی‌ها راحت‌تر بشه. اکرم، اون پیالای گردو داره، اونو با موینه، اونو سومون بایتره. بعدش 150 گرم گردو رو اضافه میکنه و با مشت سنگ شروع به سابیدن اونا میکنه. یک مشت دانه انار ترش هم به مخلوط اضافه میکنه. شویم دیگه جمع بون همه ایتون نمکار ویتون شون سبزی گردو سوسن ساده تخته بردن سبزی کتنیر الان نه همون باچاق ببینه همون شویم دست جمعی کمک گودیم عروسی فامیلان کس بیشتر سبزی قرمه چادن با فسنجان سبزی قرمه چادن با فسنجان سبزی قرمه جعفری یه ذره اسپنا یه ذره گیشنیز کبار تره نکنیشون شون چی جعفری بیشتر بونه قرمه سبزی جعفری بیشتر ببی بیشتر لذت داره هم گوشتون دایدن گوشت گاو ایدن دادن قرمه سبزی لذت داره بگی 20 کیلو مثلا 15 کیلو سبزی بغین فسنجان خاصی چاکنه گردو سس. حالا 2 تا گوجه فرنگی متوسط و 1 پیاز بزرگ هم توش رنده میکنه. یک قاشق غذاخوری رب انار ترش تکمیل کننده مزه سبزی فسنجانه. یک لیتر آب به مخلوط اضافه میکنه و خورش میره روی گاز تا 1 ساعت آینده غل بخوره. یک قاشق چایخوری زردچوبه و فلفل سیاه ادویه‌های خورش هستند.
فاطمه خانوم حین پختن غذا از چیدن سبزی‌های باغ هم غافل نمیشه. بیشتر دفعه خدا میشوپیره ببخشی بیامرزی این وقت بود چنگر هگیدد ما همش خاصی چنگر و بیچه چاقلی میگم دوست پیاز سر خوردیم خیلی پیاز سر خوردیم بعد چنگر خورد دادیم شوردیم دادیم اونو میان سر خوردیم میشوپیره دوست داشت گوجه بوداشی زنگ با زبی خوشمزه تا بود اناردونه زنگ چنگر و بیچه اناردونه مزه بینه اناردونه زنگ مزه خدا بیامرزی میشوپیره اما همش ماهی گیشیم دیگه روز خونم داشتیم ماهی دی کلی زد دوستی کلی بنی آتش بون بدای کلی بوم یه کلی نیم آتش بون اون سر آتش نیم چیزی بوم گفتی جا خالی که داشت خورد سیاه کلی یکی بیشتر با اصل سیاه کلی با اصل اون آتش میام پول دیگه شکم بومی چی شکم ندیه او تو بعدن ادیم بشقاب دادیم اونو پاره کردیم نمک فوزنشتم بید نمک نیم آتش بوم پود خشن یه باز گذار یک ساعت از جوشیدن مواد که گذشت وقت درست کردن گوشت‌های قلقلیه. یک پیاز متوسط رو رنده میکنه و به 300 گرم گوشت گوساله چرخ شده اضافه میکنه. بعدش باشون قلقلیای کوچک گوشت درست میکنه. حالا اونا رو به خورش اضافه میکنه و باز هم میریم تا 1 ساعت دیگه. عطر سبزی فسنجان کل خونه رو برداشته. خوبم منم خوبم بالا بیسته تو خوب ببین منم خوبم دیگه تو خوب ببین منم خوب دیگه نه همه خوبن که سلام رسیدن خوبی است تویست همه خوبن چی کجا بسر شده چی کجا بسر شده بارسام جان بارسام گل پسر خوبی بابا جان ابوالفضل اما اکرم اما زهره همه اینجا هستن فقط جای شما خالی است پسر جای شما خالیه جانم میلای من فرای تو برم بی باشه پسر شیوا جان کار نری؟ مینه برا طرفای مشاهدی سن 1 سال نه 1 سال ببینم از محرم بیتر نه اگر از تماشای این ویدیو لذت بردین لایک کنید و به دوستانتون هم معرفی کنید. ممنون که ما رو تماشا میکنید.